بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان عزیز، درس تجوید را از کتاب تجوید نوین دوام می‌دهیم و درسی که ما قرار داریم این صفات حروف است و از صفات متضاد یعنی صفات هایی که ضد دارند ما میگذاریم امروز اطباق و انفتاح. اطباق در لغت معنای به هم نهادن و چسباندن را دارد. در اصطلاح علم تجوید چسبانیدن و یا نزدیک کردن قسمت از زبان را به کام بالا گویند که در نتیجه آواز بین زبان و کام بالا محدود می شود. در راست ببینید دوستان، مثال حرف ضا. وقتی که ما حرف ضا را تلفظ می کنیم آواز بین زبان و کام بالا محدود می شود و وقتی که ما حرف تا را تلفظ می کنیم قسمت از زبان به کام بالا می رسد. حرفای اطباق، حرفایی که صفت اطباق را دارند 4 تا می باشند: صاد، ضاد، تا، ظا. یعنی از آن 7 حرف استعلا دوستان 4 تایش اطباق می باشند: صاد، ضاد، تا، ظا. تلفظ این حرف ها نسبت دیگر حرف های استعلا غفظ‌تر است. نسبت حرف قاف، غین و خا غفظ‌تر است. دوم، انفتاح. انفتاح در لغت معنای جدا شدن یا گشوده شدن را دارد. در اصطلاح علم تجوید نچسبانیدن و یا نزدیک نکردن زبان را به کام بالا گویند که در نتیجه آواز بین زبان و کام بالا محدود نمی شود. ببینید دوستان در رسم مثال حرف کف، اک. آواز بین زبان و کام بالا محدود نشد بلکه برآمده رفت اک. و مثال حرف قاف، اق. صدا بین زبان و کام بالا محدود نشد، کمی به پیش برآمده رفت. حرف های انفتاح، حرف هایی که صفت انفتاح را دارند 24 تا حرف های باقی مانده الفبای عربی می باشند. و مثل درس های پیش دوستان این 4 حرف اطباق را حفظ می کنید: صاد، ضاد، تا، ظا و همه باقی مانده حرف های انفتاح می باشند. مثال ها را می خونیم. مثال های اسمات: صا، با، تا، ظا. و مثال های انفتاح: با، خا، سا، قا. خلاصه دوستان، هنگام تلفظ حرف های اطباق صدا بین زبان و کام بالا محدود می شود و هنگام تلفظ حرف های انفتاح صدا بین زبان و کام محدود نمی شود بلکه برآمده می رود. می گذاریم به صفات دیگر. پنجم، اطلاق و اسمات. اطلاق در لغت معنای تیزی و نوگ چیزی را دارد. در اصطلاح علم تجوید به سرعت و به آسانی تلفظ شدن حرف را گویند که از نوگ زبان و یا لبها می براید. حرفای اطلاق، حرفایی که صفت اطلاق را دارند 6 تا می باشند: با، را، فا، لام، میم، نون. و این حرف ها را علما در این جمله جمع‌آوری کردند: فر من لبین. این جمله را از یاد می کنید. همه حرف های اطلاق در داخل این جمله هستند. و مقابل اطلاق اسمات. اسمات در لغت معنای خاموش شدن و بازداشتن را دارد. در اصطلاح علم تجوید وزنینی هنگام تلفظ حرف را گویند. بنابراین حرف های اسمات از حرف های اطلاق دیده نسبتاً
وزنین‌تر و عمیق‌تر تلفظ می‌شوند. حرف‌های اسمات، حرف‌هایی که صفت اسمات را دارند 23 حرف باقی مانده الفبای عربی میباشند. و مثل درس‌های پیش دوستان این 6 حرف ازلاق را حفظ میکنید. فر من لب، حرف‌های باقی مانده حرف‌های اسمات میباشند. و در رسم ببینید دوستان، حرف‌های اسمات به سببی که مخرجشان دور است، از لب‌ها دور است، به این سبب تلفظ کردنشان نسبتاً مشکل تر است. ببینید مثال حرف ح، اح، مثال حرف عین، ا. اکنون مثال ها رو میخونیم. مثال های ازلاق: اب، ار، اف، ال، ام، ان. مثال های اسمات: اح، اغ، اق، اش، اس. خلاصه این دو صفت دوستان در آن است که حرفای ازلاق تلفظ کردنشان آسان تر است به سببی که مخرج آنها نوک زبان است یا لب هاست و حرفای اسمات باشند تلفظشان مشکل تر است. به این سبب باید هنگام تلفظ این حرفها اعتبار جدی دهیم. سوال ها برای سنجش: یکم، اطباق و انفتاح را شرح دهید. دوم، حرفای اطباق کدام هایند؟ سیوم، ازلاق و اسمات را شرح دهید. چهارم، حرفهای ازلاق کدام هایند؟ وظیفه خانگی: صفات حرفهای گذشته را حداقل 3 مرتبه خوانید و جایهای اساسی آن را در دفتر کاری خود نویسید. این بود پایان موضوع امروزه. سبحانك اللهم و بحمدک، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.